خسرو چیه یه رو بداری زیر لب با خودت حرف میزنی؟ دیوونه ای چیزی شدی؟ ای بابا، با خودمانم نمیتونیم درد دل بکنیم. با کی درد دل بکنم که طاقت شنیدنشو داشته باشه؟ راست میگه عمو سفتر. اوضاع یه جوری شده که اگه بشینی با هوش مصنوعی هم درد دل کنی، پا میشه میره کلمبیا پناهنده میشه و علف میکشه. خدا ریشتو بکنه عظما که این بلا رو سر جوونا آوردی. اسی ببین تو اون مجازی یه خبر شاد کننده پیدا میشه که حال و هوامون عوض شه بابا. آره که پیدا میشه قربانتون برم. چند روز دیگه سالگرد هلیکوپتری شدن رئیسیه. همه از الان داره اون شب خوش رو یادآوری میکنم قربانتون برم. یادش بخیر، چه شب نشینی زیبایی بود. تا خود صبح کلی عشق کردیم و دست به دعا بودیم تا اون خبر خوش برسه. فکر بکنم این تنها سقوط تاریخ بود که همه مردم نگران بودن نکنه کسی زنده مانده باشه. مردکی 6 کلاسه با وسیله مرد که حتی املاش هم بلد نبود بنویسه. لعنتی کلا زندگی ناتمامی داشت. نه درسشو تمام کرد، نه قوه قضاییه‌شو، نه رئیس جمهوریشو. نهارم نخورده بود. حالا پارسال اون موقع گرم بودیم درست متوجه طنز قضیه نشدیم، ولی تو تاریخ سابقه نداره رئیس جمهور جایی گم بشه هرچی بگردن پیداش نکنن، بعد بیفتن به التماس تو در و همسایه شما کمک کنید پیداش کنیم. خاک بر سرت عظما. آره والا، ولی آخرش هم دقیقا نفهمیدیم توی هلیکوپتر چه اتفاقی افتاد که سقوط کرد. هیچی بابا. میگن رئیسی خلبانو مجبور کرده بود پنکر خاموش بکنه. نه بابا، من شنیدم خودش نشسته بوده پشت فرمون. مردکه چقدر میگو به قله نزدیکیم، ما باور نمیکردیم. آخرش با سر شیجه رفت قله. میگم اون یارو کی بود که بعد از سقوطشون هنوزم جون داشت؟ امام جمعه شون بود. میگن او تنها کسی بوده که تا 1 ساعت بعد از سقوط زنده بوده. پس بی نهایت متشکر و ممنونیم از اونی که رفت و با بیل خاموشش کرد. به نظرم تو اکانتت بزرگ بنویس روز جهانی هلیکوپتر مبارک. آفرین پسر، ایده خوبیه، چون تنها سقوط هلیکوپتر تو تاریخه که دل ملت رو شاد کرد. حقشه که یه روز به نام هلیکوپتر و فداکاریش ثبت بشه. اسی به نظرم زیر توییت و عظما بنویس وقتی با یه مرگتان انقدر میتونید مردم رو خوشحال بکنید، چرا دست جمعی سرتان رو نمیذارید برید بمیرید؟ خسیس بازی در نیارید دیخو. پسر جان، کار خودتو روی دوش دیگران ننداز. وظیفه ماست که دل ملت رو برای همیشه شاد کنیم. گل گفتی آقا جان. خودم میدونم.